این روزها بیشتر مردم جواب سوالهای خودشون رو از طریق سرچ تو گوگل به دست میارن. اما تصور اینکه همه مطالب موجود در اینترنت درست باشه بسیار غلط و بچگانه است. حال ما در این ویدیو از کانال دانستنی ایران قصد داریم تا بیشترین تصورات غلط علمی در بین مردم سراسر دنیا رو برای شما بیان کنیم. مورد اول، تراشیدن موها باعث زخیم‌تر شدن اونها نمیشه. این اشتباهی که تقریبا در بین همه مردم دنیا رایجه، اما دانشمندان از حدود 100 سال پیش به این اشتباه پی بردن. وقتی موی بدن یا سر خودتون رو میتراشید، موی تازه رویده زخیم‌تر و تیره‌تر از موهای قبلی به نظر میرسه، اما این اتفاق فقط به دلیل شکل ظاهری موی تراشیده شده است که از پوست بیرون میاد. سطح زخیم مویی که تازه رشد میکنه این تصور رو به ما میده که مو کلفت‌تر از قبل شده. اما وقتی موی شما به حد کافی رشد میکنه، قسمت‌های بالاتر اون نرم و نازک و مثل گذشته میشه. در واقع ضخامت ساقه مو همواره ثابت باقی میمونه. مورد دو، ماه هیچ قسمت تاریکی نداره. برخلاف اونچه که بسیاری از افراد تصور میکنن، هیچ قسمتی از ماه برای همیشه تاریک باقی نمیمونه و ماه هم مثل زمین دارای شب و روز است. در واقع ما از روی زمین همواره میتونیم یک سمت از ماهو ببینیم، اما این دلیل نمیشه که سمت مخالف اون همیشه تاریک باشه. مورد سوم، وقتی انسان در معرض خلأ فضا قرار میگیره بدن اون منفجر میشه. این افسانه حاصل فیلم های تخیلی علمیه که اون رو برای هیجان انگیز کردن برنامهشون استفاده میکنه. در واقع یک انسان میتونه 15 تا 30 ثانیه در مواجهه با فضا زنده بمونه. پس از 15 ثانیه فقدان اکسیژن ناهوشیاری رو سبب میشه که در نهایت به مرگ از طریق خفگی منجر میشه، نه انفجار. مورد بعدی، قانون 5 ثانیه. غذایی که کف زمین میریزه اگه قبل از 5 ثانیه جمع بشه خوردن اون بی خطره. این یک چرند محضه که باید برای همه روشن بشه. اگه به روی کف زمین میکروب باشه و غذا بر روی اون بریزه، فوراً به غذا خواهند چسبید. گفته میشه خوردن میکروب‌ها همیشه بد نیست و به داشتن یک سیستم ایمنی قوی کمک میکنه. به هر حال برخی افراد با این پیش‌زمینه و بسته به میزان خوشمزگی غذا از این قاعده پیروی میکنه. مورد بعد، سکه هایی از بهشت. گفته میشه سکه‌ای که از یک ساختمون بسیار بلند بیفته میتونه آبرپیاده زیر اون رو بکشه. این افسانه به قدری شایعه که در فیلم‌ها تبدیل به یک کلیشه شده. اعتقاد بر اینه که اگه شما سکه‌ای از بالای یک ساختمون بلند پرت کنید، سرعت اون به حدی خواهد رسید که آبر زیر اون رو بکشه. اما واقعیت اینه که ایرودینامیک یک سکه به حدی نیست که خطرناک تلقی بشه. مورد بعد، رعد و برق. گفته میشه صاعقه هیچگاه به یک محل دوباره برخورد نمیکنه. دفعه بعد که صاعقه رو دیدید و به نقطه دیگه‌ای برای محافظت از خودتون رفتید، این موضوع رو به یاد بیارید. رعد و برق اغلب به برخی از مناطق مانند درختان و یا ساختمان‌های بلند بیشتر برخورد می‌کنه. در یک میدان بزرگ، بلندترین شی بیش از همه مورد استقبال رعد و برق قرار می‌گیره. مثلا ساختمان امپایر استیت حدود 25 بار در سال مورد استقبال قرار می‌گیره. مورد بعد، جاذبه در فضا. گفته میشه که جاذبه در فضا وجود نداره. در واقع در فضا جاذبه وجود داره و مقدارش هم زیاده. دلیل اینکه فضانوردان بی وزن به نظر میرسن به دلیل چرخششون به دور زمینه. اونها به سمت زمین سقوط میکنه، اما به سمت راه‌های فرعی حرکت میکنن تا گم نشن. بنابراین اونها دائما در حال افتادن هستن، اما هیچ وقت به زمین نمیرسن. پس جاذبه در همه قسمت‌های فضا قرار داره. وقتی یک شاتل به ارتفاع مدار میرسه، حدود 250 کیلومتری بالای زمین، گرانشش تنها 10% کاهش پیدا میکنه. و حال نگاهی بندازیم به باورهای غلط کوتاه. برخلاف گفته‌ها، دیوار چین به هیچ وجه با چشم غیر مسلح از فضا قابل دیدن نیست. جالبه بدونید که انیشتین هیچگاه در امتحان ریاضی مردود نشده، بلکه او فقط یک بار در امتحان ورودی مدرسه رد شد. به شایعات اینستاگرامی مضحک اعتنا نکنید. این باور غلط هم بسیار در بین مردم رواج داره که حافظه ماهی ها 3 تا 5 ثانیه است. در واقع حافظه ماهی گلدفیش تا 3 ماه برآورد میشه که بیشتر از حافظه بسیاری از سیاستمداران دنیا، مخصوصا ایرانه. آیا تا حالا بهش فکر کردید که میگن فقط 10% از مغزتون کار میکنه؟ اگه درست باشه، پس چرا بقیه اونو دور نریزیم؟ الکل بدن شما رو گرم نمیکنه،
در واقع الکل فقط رگ‌های خونی سطح پوست شما رو گشادتر کرده که باعث ایجاد احساس گرما در بدن میشه، اما از طرف دیگه دمای داخلی بدن شما کاهش پیدا میکنه. و در آخر برای دریافت اطلاعات و دانستنی‌های بیشتر کانال را سابسکرایب کنید.